به نام خدا، به نام آن که ارادهش بر تمام کائنات حاکم است. عرض سلام و ادب دارم خدمت همه دنبال کننده‌های عزیز کانال یوتیوب سرزمین برگ و جادو. امیدوارم که هر جا که هستین حال دلتون خوب باشه و زیر سایه پروردگار یکتا با خوبی و خوشی در حال گذران زندگی باشید. خب امروز میخوایم درباره موضوعی صحبت کنیم که قرن‌هاست که در سایه زمزمه میشه. موضوعی که یک مرز باریکی در واقع بین قدرت و سقوطه، بین تمنا و تباهیه. اگر شما هم تا امروز فکر میکردیم که طلسم صرفاً چند خط روی کاغذه یا یک تکه فلز حکاکی شده یا چند کلمه به زبان عجیب غریبه، سخت در اشتباهی. من امروز میخوام نگاه شما رو نسبت به طلسم عوض کنم و میخوام به شما یاد بدم که در واقع طلسم جراحی خشن در بافت واقعیت قوانین علی و معلولی این دنیاست. وقتی که شما دنبال طلسم میری، در واقع داری یک امضای یک قرارداد داری انجام میده. قراردادی که در واقع مرکب آن خون آرامش شماست. در علوم هرمسی و متون کهن طلسم را یک مدار انرژی مصنوع مینامند، یعنی اینکه شما با دستکاری هندسه مقدس و استفاده از ارتعاشات کلمات و قدرت مسیری را به زور در کائنات باز میکنی که حق طبیعی شما در واقع نبوده. اما سوال که اینجا مطرح میشه اینه که وقتی شما یک طلسمی میزنید در واقع چه چیزی رو به دست میارید و چه چیزی رو از دست میدید و این سوال پیش میاد که به چه قیمتی. بسیاری تصور میکنن که با یک طلسم آتشین یا یک طلسم خاکی میتونن قلب انسانی رو تسخیر کنن یا دشمنی از دشمنان خودشون از پا در بیارن، اما اونها نمیدونن که وقتی شما یک آنتروپی معنوی درست میکنی، در واقع طلسم داره شما رو یک آگاهی دیگر رو شما داری به بردگی میکشی و موجودی ماورایی رو در یک حصاری حبس میکنی از فرکانس های سنگین. ببینید در این ویدیو که براتون ضبط دارم میکنم میخوام ساختار طلسم براتون تشریح بکنم. طلسم چجوری کار میکنه رو تو این ویدیو به شما یاد میدم. انواع مختلف طلسمات رو بهتون میگم و عواقب و فاجعه هایی که گرفتن طلسم میتونه براتون داشته باشه رو بهتون آشنا میکنم شما رو. نمیخوام بهتون یاد بدم که تو این ویدیو که چجوری در جهنم رو به روی خودتون باز کنید، بلکه میخوام بهتون نشون بدم که پشت این درها چه هیولاهایی هستن. ما قرار لایه برداری کنیم از آنچه که ما بهش میگیم بدهی ماورایی. ما بررسی میکنیم وقتی یک موجودی تو حصار طلسم گیر میکنه چه بلایی وحشتناکی سر کالبد اسیریش میاد و اون موجود چگونه با خشمی که هزاران سال به یاد خواهد داشت به دنبال فرصتی برای انتقام از کسیه که طلسم رو رفته گرفته. اگر دنبال راه میانبر برای رسیدن آرزوات هستی، این ویدیو برای شما نیست. اما اگر میخوای بدونی چرا زندگی برخی افراد ناگهان به خاکستر تبدیل میشه و چرا کارمای سیاه حتی تا 7 نسل بعدش رو رها نمیکنه، تا انتهای این بحث تخصصی با من همراه باشید. اینجا جاییه که نقاب از چهره جادوی سیاه برداشته میشه و به شما خوش آمد میگم به کالبد شکافی یک در واقع سقوط. خب برای درک اینکه یک طلسم چجوری عمل میکنه ابتدا باید بفهمیم که چجوری ساحران از ستونهای خلقت یعنی عناصر چهارگانه برای سوء استفاده خودشون استفاده میکنن. در متافیزیک سنتی هر طلسم بر اساس طبع سوژه یا هدف و نوع خواسته در یکی از این 4 لایه دسته‌بندی میشه. بیایید با هم دیگه این کالبد شکافی رو یه بررسی بکنیم. ببین ما 4 عنصر اصلی داریم که به اینا میگن عناصر اربعه. اینا رو میشن ستونهای خلقت. طلسمات هم 4 دستن. یکی ناری آتشیه، طلسمات هواییه، طلسمات مایی آبیه و در واقع طلسمات ترابی یا خاکیه. خب طلسمات ناری یعنی چجوری کار میکنه؟ بهش میگن ارتعاش سخن. اولین و تهاجمی ترین نوع طلسمات آتشینه.
این طلسمات با عنصر آتش پیوند خوردن. جادوگر معمولا این طلسم روی فلزات گرم مثل برنج حکاکی میکنه یا اونا رو در آتش میسوزونه. پس اگر دیدین یک جایی یک لوح برنجی بوده روش یه نوشته‌ای بوده، این طلسم ناریه. مکانیزم اثرش چجوریه؟ ببین این از آتش عنصر تغییر سریع و شدیده. طلسم ناری به مرکز اراده و غریزه فرد ضربه میزنه و هجوم میاره. این طلسما باعث ایجاد بیقراری سمی در فرد میشه. فردی که تحت تاثیر این انرژی قرار میگیره احساس میکنه در درونش جرقه‌هایی از خشم یا هوس کنترل ناپذیر شعله‌ور میشه. اما خطر بزرگ اینجاست. آتش طلسم لایه محافظ حاله را سوراخ میکنه و فرد را در برابر نفوذهای شیطانی کاملا بی‌دفاع میکنه. یعنی هم به فردی که طلسم براش زده آسیب جدی وارد میشه، هم به فردی که رفته طلسم گرفته به اونم آسیب وارد میشه. پس اگر دیدین جای یه چیز فلزی بود که روش یه چیزی نوشته، این جنسش از آتیشه و معمولا برای محبت شدید، عشق شدید، هوس شدید در فرد ایجاد بکنن، از این طلسمات آتشین استفاده میکنن. دست دیگه طلسمات هوایی یا بادی بهش میگن، ارتعاش لرزان به اینا میگن. این طلسمات رو به باد میدن، مثلا تن یه شاخه درخت آویزون میکنن، باد میاد میخوره بهش، یا بالای درخت یا مسیر جریان هوا. مکانیزم اثرش چجوریه؟ ببین عنصر هوا با ذهن و ارتباطات در پیونده. طلسم بادی مثل یک پارازیت مداوم تو زندگی فرد عمل میکنه، میره رو فرکانس‌های مغزیش. هدفش اینه که فرد دچار سرگردونی تو زندگی بشه، نتونه درست تو زندگی خودش تصمیم بگیره و مدام نظرش عوض میشه، مودی میشه اصطلاحاً. جادوگران از این نوع طلسم برای آواره کردن افراد استفاده میکنن، ایجاد جدایی ناگهانی در افراد استفاده میکنن. فردی که تحت تاثیر طلسم بادیه بچه‌ها انگاری تو مه زندگی میکنه، حافظه‌اش تضعیف میشه و تمرکز خودش رو تو زندگی از دست میده. دست دیگه طلسمات مایی یا آبی هستند، بهشون میگن ارتعاش سر. این طلسما رو تو آب میندازن، تو چاه میندازن، چاهای تاریک، آبهایی که راکده میندازن. مکانیزمش چیه؟ آب حامل احساسات و ناخودآگاهه. طلسمات آبی خطرناکن چون خیلی خاموش عمل میکنن. آنها مثل یک سم تدریجی وارد لایه‌های عاطفی فرد میشن. این طلسمات معمولا برای اینکه رخوت تو فرد ایجاد کنن، افسردگی شدید ایجاد میکنن یا محبت‌های مسموم و وسواسی ایجاد میکنه. فرد احساس میکنه در دریایی از غم یا وابستگی غرق شده و هیچ راه خروجی نداره. این طلسم ارتعاش قلب شما رو به شدت میاره پایین. آخرین دسته چی هستند؟ طلسمات ترابی یا خاکی هستند که بهش ارتعاش سیاه میگن. سنگین ترین، ماندگارترین و شومترین طلسم خاکیه. این طلسم تو خاک دفن میشه، اغلب تو قبرستان‌های قدیمی دفنش میکنن، زیر آستانه در دفنش میکنن یا در مسیر رفت آمد اون فرد دفن میکنن. ببینید مکانیزم اثرش چجوریه. خاک عنصر تثبیت و ماده. وقتی طلسم دفن میشه یعنی هدفش انجماد زندگی فرده. طلسمات خاکی برای بستن بخت استفاده میشه، بستن رزق و روزی فرد استفاده میشه، ایجاد بیماری‌های مزمن که تو آزمایشات پزشکی هرچی میری نمیتونی نشونه پیدا کنی. این انرژی از زمین تغذیه میکنه و مثل یک لنگر روی فرد رو به اعماق فرکانس‌های پست میکشه. ابطال این طلسمات به دلیل پیوندشان با عنصر خاک و زمین از همه دشوارتره. ببین دوست عزیز، اون چی که این 4 عنصر رو به حرکت در میاره کاغذ مرکب نیستا. برای اینکه این طلسمات در دنیای فیزیکی ما اثر بگذاره نیاز به موتور محرک داره و اینجاست که وارد تاریک ترین بخش داستان میشیم، استخدام و زندانی کردن یک موجود ماورایی. ببینید تا اینجا ما راجع به 4 عنصر صحبت کردیم، اما سوال اساسی اینه که چه چیزی این ساختار طلسم رو فعال میکنه. ببین تو متون کهن علوم غریبه و اون چیزایی که استاد ما به ما یاد داده تا برخی نسخه هایی که مربوط به علوم غریبه هستش گفته میشه که طلسم بدون موکل فقط قلم جوهر و کاغذ. موکل یعنی چی؟ ببین یه جنی داره تو دنیای خودش زندگی میکنه. ببین ما اجنه آبی داریم، اجنه بادی داریم، اجنه خاکی داریم و کلا برای 4 عنصر ما جن مخصوص به خودش رو داریم.
مثلا جنای خاکی تاریکیاش میرن شبا تو قبرستون. وقتی شما میری طلسم تو قبرستون دفن میکنی، یه جن بدبختی با خانوادهش داره اونجا رد میشه، یا یه ممکنه حتی یه بچه جنی داره اونجا بازی میکنه. این مثل یه جارو برقی مکیده میشه تو حصار طلسم و این موجود زمانی که وارد حصار طلسم میشه کلا حافظش پاک میشه. یه دستورالعملی جلوش قرار میگیره که تو باید این کار رو انجام بده. اگر این کار رو انجام نده، این حصاره هی تنگتر و هی تنگتر و هی تنگتر میشه. خب پس اون موجود مجبور میشه به انجام یک کاری. حالا اون موجود خودش خانواده داره، زن و بچه داره، تو دنیای خودش داره زندگی میکنه، با کسی کاری نداره. دیگه عرضم به حضور شما که یک دفعه قبیله داره برای خودش. حالا تو این موجود میای از زندگی ساقط میکنی واسه اینکه یه هدف پست خودت رو به سرانجام برسی. و این از لحاظ یک موجود اون زندگی داره، تو داری همه چیز ازش میگیری به خاطر اینکه خواسته خودت برسی. خب چرا میگن این دعا رو که پیدا کردین ببرید بندازین تو رودخونه؟ ببین دعا که وقتی حجابه یعنی اون حصار قفله. وقتی شما یک دعایی رو یه جا پیدا میکنی و اینو میگیری باز میکنی، اون جنه آزاد میشه و اون جنه تو اون لحظه ای که آزاد میشه اولین کسی که این دعا تو دستش باشه رو میزنه معمولا. چرا میگن بندازین تو آب؟ چون این آب اینو 4 کیلومتر 5 کیلومتر میبره جلوتر، این آروم آروم باز میشه، جنه هم میاد بیرون نمیفهمه چی شده. و اکثرشون هم حافظهشون پاک میشه، یعنی نمیتونه خانواده خودش رو پیدا بکنه، آواره میشه، بدبخت میشه تو دنیای خودش. اون موجود بدبخت میشه و تو وقتی که بمیری از این دنیا بری، باید بری پیشگاه خدا جواب بدی به خاطر این اذیتی که این موجودو کردی. ساحر با استفاده از قسم‌های خاص، تکرار اسامی قهریه، ساخت هندسه بسته، یک حصار فرکانسی ایجاد میکنه. بعضیاشون از این ساحرها حصار درست میکنن و بعضیاشون نه تنها قفس درست میکنه بلکه شکنجه هم ممکنه بکنه اون موجود رو. اگر موجودی، اینو یادتون باشه، دارای آگاهیه. ببین اون جنی که شما بدبخت میگیری میاری تو حصار طلسم قرار میدی، اون بیچاره دارای اراده است و اگر اراده داشته باشه، اجبار او یعنی ایجاد تنش در نظام علی و معلولی و هر تنشی که شما در نظام علی و معلولی دنیا ایجاد بکنی، بعد 3 ایجاد بکنی، به دنبال تعادل میگرده. موکل در حصار در وضعیت فشردگی ارتعاشی قرار میگیره بچه‌ها، یعنی اجازه بازگشت به سطح طبیعی خودش رو نداره. این فشردگی نوعی شکنجه است، یعنی شما میری 10 سال یک موجودی رو داری شکنجه میکنی هر روز. ببین خیلی کارماش سنگینه. حالا کاری به اون ندارم که تو زندگی یا آدم رو زدی داغون کردی به هر دلیلی، اصلا هر بلایی سر تو آورده باشه، تو زندگیشو زدی در به داغون کردی، مسیرشو خراب کردی، تو یک موجود رو زدی داغون کردی، زندگی یه موجود رو زدی داغون کردی، 10 سال یه موجود رو گرفتی شکنجه کردی. حالا شما آمدی واسه یه خواسته کوچیک، مثلا بازگرداندن دوست دخترت، رفتی چنین ساختاری رو ایجاد کردی. خب حالا این موجودی که تو حصار طلسمه غذاش چیه؟ چی باید بخوره؟ از انرژی حیاتی کسی که رفته طلسم رو گرفته، از انرژی حیاتی اون دعانویسی که گرفته این طلسم رو نوشته. و به همین دلیل در بسیاری از روایت ها افرادی که به سراغ طلسم میرن بعد از مدتی دچار یه سری علائم بالینی میشه: خستگی مزمن، کابوس های تکراری، کاهش تمرکز، بدشانسی های پی در پی تو زندگی و احساس سنگینی در خانه. موجود تو حصار، تو این موجود برای زنده موندن از چی تو تغذیه میکنه؟ غذا که نداره، توی حصار قفله، از پرانا یا انرژی زیستی شما تغذیه میکنه. وقتی فردی که تصمیم میگیره اراده آزاد دیگری رو دستکاری کنه، یک تضاد درونی ایجاد میکنه. این تضاد یه جور گسستگی در روان خود فردم ایجاد میکنه. روان انسان وقتی وارد مرحله کنترل اجبار میشه، دچار شکاف اخلاقی میشه. این شکاف خودش در درون فرد تولید سایه و تاریکی میکنه.
خب حالا زمانی که طلسم شکسته میشه، من با استاد خودم صحبت میکردم، میگفت ما طلسم رو که میشکنیم، این حصار طلسم رو که میزنیم میشکنیم، اکثرا در 90% موارد موجودی که تو حصار طلسم کشته میشه، چون اصلا نمیشه زنده بمونه، اصلا با خیلی سخته که اینو بتونیم نجاتش بدیم. موجود آزاد میشه چون با اجبار تو اون حصار نگه داشته شده. اولین نقطه تخلیه تنش خود کسیه که رفته این طلسم رو گرفته. شما سنگی رو در آب انداختی، موجها دور میشه ولی دوباره به خودت، به نقطه پرتاب سنگ برمیگرده. ورود به حوزه استخدام و اجبار موجودات ماورایی مثل استخدام، مثل امضای یک قرارداد بدون دانستن بندهای اونه. و خطرناکترین بخش این ماجرا میدونید چیه؟ اینه که بسیاری از افرادی که میرن دنبال طلسم تصور میکنن که کنترل همه چی دست اوناست. شما فکر میکنید موجودی رو احضار کردید، اینجاست که زندگی به وارد فاز فرسایش میشه، نه به شکل ناگهانی، خیلی آهسته اتفاق میفته، خیلی خاموش و خیلی خزنده اتفاق میفته. ببینید اگر شما عادت داری به گرفتن طلسم، زیاد میری پیش دعانویس، یا اینکه تو شبکه‌های اجتماعی یه سری چیزایی رو میبینی، یه سری طلسماتی رو میگیری خودت مینویسی و اینا، اگه زیاد این کارو بکنی اصطلاحاً یه حالتی پیش میاد میگن کارمای نسلی، اثرات و الگوهای رفتاری برات درست میشه. انرژی سنگینی که شما تولید میکنی نسل‌های بعد شما رو درگیر میکنه و اون بچه‌های شما آسیب‌هایی که تو زندگیشون میبینن اینا تو کارنامه عمل شما نوشته میشه. آسیب‌هایی که در اثر سنگینی و تاریکی از وجود فرزندان شما که به خاطر اون دعایی که شما گرفتید، به خاطر اون طلسمی که شما گرفتی بهشون وارد میشه و به دیگران وارد میکنه، باز اونام تو کارنامه عمل شما نوشته میشه. نحسی نسلی میفته، یعنی تا 6 نسل 7 نسل درگیرن. بدبخته طرف هر کاری میکنه نوته. تو رفتی مثلا 40 تا 30 تا طلسم و دعا رفتی در زمان خودت گرفتی، نواد بدبختن، یعنی زندگیشون رو نگاه میکنه، هر کاری میکنه بد میاره، کار را میندازه ورشکست میشه، هر چی میزنه گره تو زندگیش میفته. یکی این طلسمه، یکی نفرینی که تو خون میره. نفرین هم همینه، نفرین هم تا 7 نسل رو درگیر میکنه. در واقع اون نوه شما که درگیر این طلسمی که شما زدی شده، نه جادو زده، نه نیروی تاریکه، زخم‌های روانیه که از والد به فرزند منتقل شده. در نهایت چه با زبان متافیزیک به این قضیه نگاه کنیم، چه با زبان روان، یک حقیقت مشترک وجود داره. هیچ مسیری بچه‌ها توی دنیای مادی بر پایه کنترل، اجبار و فریب ساخته شده باشه هرگز بدون تاوان نیست. طلسم تنها راهی در عالمه برای به دست آوردن یه چیز کوچیک در ازای از دست دادن چیزی بسیار بزرگ. پس بفهمیم داریم چی کار میکنیم. یه وقتی هستی خون جلو چشم آدم میگیره، بتونیم به خشم خودمون مسلط باشیم، بتونیم از زندگیمون راضی باشیم، به خدا توکل کنیم، به خدا اعتماد بکنیم و باور داشته باشیم خدا درستش میکنه و سعی کنیم گذشته رو فراموش کنیم، بابت آینده نگرانی نداشته باشیم. تا ویدئوی دیگه و دیدار دیگه شما عزیزان رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. شاد و پیروز و سربلند باشید. یا علی.